امام بحق ناطق جعفر ابن محمد الصادق صلوات الله و سلامه علیه بیش از 4000 شاگرد ممتاز داشتند که بعضی از اونها دارای تألیفات متعدده‌ای بودند. 400 تن از اصحاب مولانا امام بحق ناطق جعفر ابن محمد الصادق صلوات الله و سلامه علیه 400 مطلب رو که مستقیما و بدون واسطه از اون بزرگوار شنیده بودن به رشته تحریر در آوردن که این 400 مطلب ازش تعبیر میشه به اصول 400. روش اصحاب اصول 400 عزیزان این گونه بود که هر حدیثی رو از مولانا امام صادق علیه السلام میشنیدن، برای اینکه درش دخل و تصرفی صورت نگیره و فراموش نشه بلافاصله در مکتوبات خودشون ثبت و ضبط میکردند. حدود 120 اصل در کتاب الذریعه جلد 2 صفحات 135 تا 167 با ذکر نام مؤلفین آمده است که میتونیم تعدادی از اونها رو نام ببریم. نخاس کوفی، ابان ابن تغلب، ابان ابن عثمان، ابراهیم ابن نعیم عبدی، عدیم ابن حر جعفی، اسماعیل ابن ابان، اسماعیل ابن عمار، ایوب ابن حر جعفی، جمیل ابن صالح، جریر ابن عبدالله، حسن ابن زیاد کوفی، حسن ابن موسی، حفص ابن سالم، حفص ابن عبدالله، خالد ابن سبیح، زید زراد کوفی و شعیب ابن اعین، عبدالله ابن یحیی، جعفر ابن محمد ابن شریح و حسین ابن عثمان ابن شریک. اینها کسانی هستند که در کتاب شریف الذریعه ازشون اصولی نقل شده است. اصول 400 منبع اصلی تألیف کتب معتبر روایی پیروان اهل بیت عصمت و طهارت علیهم صلوات الله به شمار می رفته است و این اصول به طور پراکنده در کتب حدیثی ما آمده، ولی متاسفانه به مرور زمان نسخه های اصلی و قدیمی اون از بین رفته است. چنانکه علامه تهرانی در الذریعه به این موضوع تصریح فرمودند، میفرمان ثم ان بعد جمع الاصول فی المجامع قلت الرغبات فی استنساخ اعیانها لمشقة الاستفاده منها فقلت نسخها و تلفت النسخ القدیمه تدریجا. فرمودن بعد از اینکه این اصول 400 در مجامع حدیثی گردآوری شد، رغبت مؤلفین به نسخه برداری از نسخه های اصلی و قدیمی کاهش پیدا کرد، چون استفاده از نسخه اصلی و قدیمی بسیار سخت و دشوار بود. لذا نسخ قدیمی اون کم و کمتر شد، نسخ اصلی و قدیمی به تدریج از بین رفتند، ولی محتوای اونها در کتب حدیثی ما موجوده. بعد صاحب الذریعه به نقل از معجم البلدان می نویسند بعضی از این اصول در تهاجم طغرلبیگ سلجوقی به بغداد در سال 448 هجری از بین رفت. چرا؟ چون یکی از اقدامات او به آتش کشیدن شهر و کتابخانه بزرگ کرخه و بغداد. پس از این تهاجم وحشیانه مرحوم شیخ طوسی رحمت الله علیه متوفای سال 460 هجری از کرخه به نجف هجرت فرمودند و حوزه نجف اشرف رو بنیان گذاشتند. البته مرحوم شیخ پیش از وقوع این حادثه تلخ بعضی از اصول رو در دو کتاب ارزشمند تهذیب و استبصار گرد آورده بودند و اکثر اون اصول پس از این تهاجم هنوز باقی بود، به طوری که ابن ادریس متوفای سال 598 هجری در پایان کتاب السرائر تحت عنوان المستطرفات
و همچنین سید ابن طاووس رحمت الله علیه متوفای سال 664 هجری قمری در کتاب کشف المحجه و دیگر تألیفاتشون بعضی از این اصول رو نقل کردند. غیر از مؤلفین اصول 400 اصحاب دیگر امام صادق علیه السلام و سایر ائمه هدی علیهم صلوات الله هم در رشته‌های مختلف تألیفاتی داشتند. از جمله عزیزان اسماعیل ابن مهران از اصحاب مولانا امام رضا علیه السلام چندین کتاب تحت عناوین الملاهم، ثواب القرآن، صفت المؤمن والفاجر و خطب امیر المؤمنین علی علیه السلام و النوادر نوشته است. چنانکه ابو سعید کوفی کتابهای معانی القرآن و الاصول علی مذهب شیعه رو تألیف کرده است. همچنین ابو بصیر یحیی بن قاسم متوفای سال 150 هجری کتابی در تفسیر قرآن تألیف نموده است. همچنین ابو حمزه سمالی کتابی در تفسیر و کتابی در دعا نوشته است. همچنین اسماعیل ابن ابی خالد از اصحاب امام صادق علیه السلام کتابی در باب قضا نوشته است. علی ابن حمزه که مؤلف کتابی جامع در ابواب فقه هست و مفضل ابن عمر او هم کتبی تحت عنوان یوم و لیله و مفترض الله علی الجوارح من الایمان و کتاب علل و شرایع رو به رشته تحریر درآورده است. یکی دیگر از اصحاب مولانا امام صادق علیه السلام هشام ابن حکم هست که در سال 199 هجری دار فانی رو ودا گفته. تألیفات متعددی دارد مثل الفرائض، علل التحریم، الامامه، الرد علی الزنادقه، الرد علی المعتزله، التوحید، المیزان، الجبر و القدر، الحکمین و الدلالة علی حدث الاجسام. از جمله محمد ابن علی ابن نعمان معروف به مؤمن طاق است. او از اصحاب ائمه هدی علیهم صلوات الله به شمار میاد. از صحابه امام سجاد، امام محمد باقر، امام جعفر صادق و امام موسی کاظم علیهم صلوات الله است. کتابی در باب امامت تحت عنوان الاحتجاج تحریر نموده است. از اصحاب دیگر امام صادق علیه السلام جابر ابن حیان هست. او از شاگردان ممتاز مکتب امام صادق علیه السلام به شمار میاد و در سال 200 هجری قمری دار فانی رو ودا گفته است. تألیفات متعددی بالغ بر 25 کتاب در علوم و فنون مختلف داره که بعضی از اونها به زبان لاتین ترجمه و در کتابخانه‌های بزرگ دنیا نگهداری میشه. از اون جمله میتونیم از کتاب السموم در گیاهشناسی و جانورشناسی و الخواص در طب، التجرید در هندسه و دو کتاب البیان و الزیبق در شیمی، القمر و الشمس در هیئت و نجوم، السبعین 70 رساله که نسخه اون در کتابخانه‌های لندن موجود هست و الخمسة العشر 15 رساله که نسخه اون در آکسفورد موجوده. مرحوم شیخ حر عاملی رحمت الله علیه در کتاب الفوائد می‌فرمان الفائدة الرابعه فی ذکر الکتب المعتمدة التي نقلت منها احادیث هذا الكتاب و شهد بصحتها مؤلفوها و غیرهم. می‌فرمان فایده چهارم در باره ذکر کتاب‌هایی است که بنده بر اون کتاب‌ها اعتماد کردم و احادیث این کتاب رو از اون کتاب‌ها نقل کردم و مؤلفین اون کتاب‌ها و دیگران به صحت احادیث مندرج در اونها شهادت دادند. بعد از ذکر نام 80 کتاب اظهار می‌کنند فهذه جملة من الكتب المعتمدة التي وصلت الینا و نقلنا منها فی هذا الکتاب. میفرمان این
تعدادی از کتاب‌هایی است که مورد اعتماد من بوده است و به دست من رسیده و من احادیثی رو از اونها اخذ کردم و در این کتاب ذکر کردم. و اما الکتب المعتمدة التي نقلنا منها بالواسطه ولم تصل الینا ولكن نقل منها الصدوق و الشیخ و المحقق و ابن ادریس و الشهید و العلامه و ابن طاووس و علی بن عیسی و غیرهم من اصحاب الکتب السابقه فهی کثیرة جدا. این نشون میده عزیزان کتابت حدیث در بین پیروان اهل بیت عصمت و طهارت بسیار وسعت داشته است. بعد از اون قریب 100 کتاب دیگر رو برمی شمارن و در انتها می نویسن و اما ما نقلوا منه ولم یصرحوا باسمه فکثیر جدا مذکور فی کتب الرجال یزید علی 6600 کتب علی ما ضبطناه. ولی اون چه اصحاب از اون نقل کرده اند و به نام اون تصریح نکرده اند بسیار زیاده و در کتب رجال ذکر شده است و بر اساس اون چه ما اونها رو آمار برداری و ضبط کردیم بالغ بر 6600 کتاب هستند. این تعداد کتاب عزیزان تماما در دوران حضور ائمه معصومین علیهم صلوات الله و غیبت صغرای امام زمان ارواحنا لتراب مقدمه الفدا تألیف شده است و این بیانگر عظمت و وسعت فرهنگ تألیف و تدوین و نگارش حدیث و تلاش شیعه در راه نشر و تدوین معارف وحیانی و شرایع آسمانی و احادیث حضرت ختمی مرتبت و ائمه هدا علیهم صلوات الله است.